خب، یه لحظه تصور کنید. بزرگترین صحنه دیپلماتیک جهان، سازمان ملل. یه رهبر جهانی داره سخنرانی میکنه، اما سالن داره خالی میشه. ده‌ها دیپلمات دارن از سالن میرن بیرون. این دقیقاً اتفاقیه که برای بنیامین نتانیاهو افتاد. امروز میخوایم با هم بر اساس گزارش‌های رسانه‌ای ببینیم داستان از چه قراره و چرا این اتفاق انقدر سر و صدا کرد. خب اولین سوالی که پیش میاد همینه. چرا این همه دیپلمات یهو تصمیم گرفتن سخنرانی نخست وزیر اسرائیل رو نصفه ول کنن و برن؟ اونم انقدر هماهنگ. ببینید این یه حرکت عادی نیست. این یه پیام خیلی واضحه. بسیار خوب، بیایید بریم دقیقاً به همون لحظه داخل سالن مجمع عمومی. برای اینکه عمق ماجرا رو بفهمیم باید جزئیات رو ببینیم، چون همونطور که گفتم این اصلاً یه حرکت یهویی و تصادفی نبوده. گزارش‌ها میگن که درست همزمان با شروع سخنرانی، ده‌ها نماینده خیلی هماهنگ و منظم بلند شدن و سالن رو ترک کردن. یعنی عملاً ردیف پشت ردیف صندلی خالی موند. انگار خود اون صندلی‌های خالی داشتن یه بیانیه می‌خوندن. یه اعتراض کاملاً خاموش اما فوق‌العاده قدرتمند. خب مشخصه که همچین صحنه دراماتیکی از چشم رسانه‌های دنیا دور نمیمونه. این تصویر خیلی سریع شد تیتر یک خیلی از خبرگزاری‌ها. جالبه که ببینیم رسانه‌های بین‌المللی به خصوص تو بریتانیا چطوری این داستان رو پوشش دادن و ازش چه روایتی ساختن. برای مثال روزنامه تایمز لندن تیتر زد خروج گسترده در جریان سخنرانی نتانیاهو. اما نکته جالبتر اینه که این فقط یه روزنامه نبود. از رسانه‌های چپ تا راست تقریباً همشون روی این خروج دست جمعی تمرکز کردن. انگار یه روایت واحد شکل گرفته بود. BBC یه قدم فراتر رفت. گزارش خبریشون این خروج رو نمادی از انزوای روزافزون رژیم اسرائیل توصیف کرد. یعنی چی؟ یعنی این فقط یه اعتراض ساده به یه سخنرانی نیست، بلکه یه نشونه است. یه نشونه از یه روند بزرگتر، یه جورایی یه تصویر از منزوی شدن اسرائیل در سطح جهانی. و این ماجرا ادامه داره. مثلا روزنامه گاردین این خروج رو به اعتراضات خیابانی که همون موقع بیرون سازمان ملل در جریان بود ربط داد. اسکای نیوز گفت این سخنرانی تحت فشار شدید بین‌المللی انجام شده و تلگراف هم نوشت که سالن خالی پیام روشنی از بی‌اعتمادی جهانی رو فرستاد. می‌بینید با اینکه هر کدوم از این رسانه‌ها نگاه خودشون رو دارن، اما توی این مورد همشون به یه نقطه مشترک رسیدن: انزوا و فشار بین‌المللی. خب تا اینجا واکنش‌های جهانی رو دیدیم، اما شاید فکر کنید حداقل تو خود اسرائیل اوضاع فرق می‌کرده. ولی گزارش‌ها نشون میده که اصلاً اینطور نبوده. انتقادها از داخل هم از طرف سیاستمدارها و هم رسانه‌ها شاید حتی تندتر هم بود. ببینید یایر لاپید، رهبر اپوزیسیون اسرائیل چی گفته؟ حرفاش خیلی تنده. امروز جهان شاهد نخست وزیری خسته و گلایه‌مند در سخنرانی مملو از فریب‌های تکراری بود. این یه نقد خیلی مستقیم و بی‌پرده از طرف رقیب سیاسی اصلی نتانیاهو هست. و این انتقادها فقط به لاپید محدود نشد. بیایید یه مقایسه بکنیم. از یه طرف لاپید میگه که نتانیاهو هیچ برنامه‌ای برای اسرائیل نداد و توضیح نداد چرا هنوز حماس شکست نخورد و کلاً انزوای سیاسی اسرائیل رو بیشتر کرد. از اون طرف ارزیابی رسانه‌های اسرائیلی هم همینه. اونها هم این سخنرانی رو شکست خورده و حتی ضعیف‌ترین سخنرانی 2 دهه اخیر دونستن. یعنی یه جورایی هم اپوزیسیون و هم رسانه‌ها تو این نقد همصدا بودن. خب این همه واکنش تند، این همه حرف از انزوا، دلیلش چیه؟ یعنی فقط به خاطر خود سخنرانی بود؟ نه، یه داستان بزرگتر پشت این ماجرا هست. یه موضوع حقوق بین‌المللی که مثل یه ابر سیاه بالای سر نتانیاهو و این سفرش قرار داشت. و اون داستان بزرگتر اینه: حکم بازداشت دیوان کیفری بین‌المللی یا همون ICC. این دیوان در نوامبر 2024، یعنی درست قبل از این ماجراها، حکم بازداشت بنیامین نتانیاهو رو به اتهامات مربوط به جنگ غزه صادر کرد. خب وجود همچین حکمی کل ماجرا رو تغییر میده و یه فشار خیلی زیادی رو روی هر حرکت دیپلماتیکش میاره. حالا به این عدد دقت کنید. 600 کیلومتر. شاید به نظر عدد بزرگی نیاد. اما این 600 کیلومتر طبق گزارش‌ها مسافت اضافه‌ایه که هواپیمای نتانیاهو مجبور شده طی کنه تا به آمریکا برسه.
خب چرا باید یه هواپیما مسیرش رو اینقدر طولانی کنه؟ داستان از این قراره. اول اینکه یه حکم بازداشت فعال از طرف دادگاه لاهه وجود داره. دوم، این نگرانی هست که بعضی از کشورهای اروپایی ممکنه این حکم رو اجرا کنن و هواپیما رو مجبور به فرود کنن. نتیجه، طبق گزارش‌ها، هواپیمای نخست وزیر مسیرش رو عوض کرده تا از حریم هوایی اون کشورها رد نشه و برای همین یه مسیر طولانی‌تر از روی یونان و ایتالیا رو انتخاب کرده. این خودش یه مثال خیلی ملموس از اون فشاریه که ازش حرف می‌زدیم. خب، تا اینجا چند تا قطعه پازل رو کنار هم گذاشتیم. خروج دیپلمات‌ها، پوشش منفی رسانه‌های جهانی، انتقادهای شدید داخلی و در نهایت حکم بازداشت دادگاه لاهه. وقتی همه اینها رو کنار هم میذاریم، چه تصویری به دست میاد؟ بیاید یه نگاه به تابلوی شواهد بندازیم. خروج دست جمعی تو سازمان ملل، پوشش خبری گسترده و انتقادی تو رسانه‌های معتبر، محکومیت شدید از طرف اپوزیسیون داخلی، یه حکم بازداشت بین‌المللی فعال و تازه اینا همه در شرایطی اتفاق میفته که متحدان قدیمی مثل بریتانیا، فرانسه و اسپانیا کشور فلسطین رو به رسمیت شناختن. همه اینها با هم یه پیام رو میرسونن: انزوا. انزوایی که هم در سطح بین‌المللی دیده میشه و هم صداش از داخل اسرائیل به گوش میرسه. در نهایت همه داستان برمیگرده به همون تصویر اول، یه سالن با ردیف‌های صندلی خالی. این ماجرا یه سوال خیلی اساسی رو برای ما باقی میذاره که میخوام شما هم بهش فکر کنید. وقتی یه رهبر جهانی برای صندلی‌های خالی سخنرانی میکنه، این یعنی چه پیامی به کل دنیا فرستاده میشه؟